سلام، به جنتیوب فارسی خوش اومدید. من محمد عباسی هستم، راوی داستان‌های ترسناک. اگه موافق هستین داستان امشب رو شروع کنیم. زمستان سال 57 بود. هوای سرد و استخوان‌سوز منطقه رو فرا گرفته بود. تازه 2 ماه بود به استخدام ارتش در اومده بودم. من شیفت بودم، افسر نگهبان. اون شب سخت و ترسناک نوبت من بود از اینکه شاید یکی از بدترین شب‌های عمرمو بخوام بگذرونم و الان که چندین سال ازش گذشته هنوز یاد خاطره بدش اذیتم میکنه. یادم ساعت 4 بعد از ظهر بود. اسممو تو لوحه نوشته بودن که صدفان سوم کوروش شیرازی امشب افسر نگهبانه. من شور و علاقه زیادی به ارتش داشتم. وقتی اسممو تو لوحه دیدم ساعت 6 بعد از ظهر کم کم برف شروع کرد به باریدن. اون زمان پادگان یک جیپ به من تحویل داده بود. از این جیپ های سقف برزنتی قدیمی ها. هوا رو به تاریکی داشت میرفت. احتمال هر چیزی رو میدادم و تصمیم گرفتم با کامبیز که تقریبا قدیمی پادگان بود برم. بعد از روستای نزدیک پادگان یک پمپ بنزین جاده‌ای بود که کلاً 2 تا پمپ داشت. رفتیم و نیم ساعت بعد به پمپ بنزین رسیدیم و کارمونو کردیم. خرید کردیم مثل سیگار، آب میوه و یه بسته چای و از این جور چیزا. فروشنده اون مغازه کوچیک یک پیرمردی بود تقریباً 70 ساله. گفت سرکار، شما برای پادگان بالای روستا هستین؟ گفتم بله پدرجان. گفت تا حالا ندیده بودمتون. گفتم پدرجان، من تازه به اینجا منتقل شدم. انشالله از این به بعد بیشتر میبینمتون. پیرمرد یک نگاهی به من کرد و گفت جوون، زیاد به حاشیه‌های پادگان و این روستا توجه نکن. من یک لحظه تعجب کردم. گفتم حاشیه چی پدرجان؟ گفت هیچی. اگه انسان سالم و صالحی باشی کسی باهات کاری نداره. خداحافظی کردم و رفتم داخل ماشین نشستم و شروع به حرکت کردم. در حین رانندگی رفتم تو فکر منظور اون پیرمرد چی بود. به خاطر اینکه فکرمو مشغول نکنم گفتم شاید منظورش اینه که محیط پادگان به قول معروف محیط زیراب زدنه. نزدیک پادگان بودیم که سرباز کامبیز گفت جناب سروان، شما هم دیدید؟ گفتم چیو؟ گفت 2 تا سرباز دیدم که با سرعت زیاد فرار کردن لای درخت‌ها. گفتم احتمالاً اشتباه دیدی. اولا از پادگان تا شهر با ماشین و تو بهترین حالت رانندگی 3 ساعت زمان میبره. ثانیاً پادگان با اون دیوار بلند و سیم خارداراش محاله کسی بتونه فرار کنه. دیواراش از بس صافه که اصلاً جای دست نداره که کسی بخواد کمک بگیره و بالا بره. تازه پادگان 3 تا دژبانی هم داره. یکم فکر کرد و گفت نمیدونم، شاید خیالاتی شدم. به هر حال رسیدیم پادگان. من داخل اتاق بودم. هوای اتاق گرم بود و سرما و برف از پشت پنجره چوبی و قدیمی اتاق دیده میشد. انتهای پادگان 2 تا برجک داشت که چند سال قبل 3 نفر تو اون برجک خودکشی کرده بودن. من همینجوری که از پنجره خیره به محوطه پادگان بودم و جز نور تیر برق‌های چوبی پادگان هیچ نوری وجود نداشت، احساس می‌کردم روی یکی از اون برجک‌ها سربازی داره پست میده. ولی یادم اومد اون برجک کلاً به دستور فرمانده پادگان بلا استفاده شده. بعد از 20 دقیقه کامبیز از داخل ماشین هرچی نگاه به برجک می‌کرد احساس می‌کرد داخلش کسیه. جالب بود. چیزی که من می‌دیدم کامبیز نمی‌دید. این مسئله منو میترسوندش. ما دوست نداشتیم گرمای ماشینو از دست بدیم، اما مجبور بودیم برگشتنی پیاده بریم. خلاصه پیاده شدیم تا بریم پشت فنس و یک گشتی بزنیم. هیچ کس به جز افسر نگهبان بعد از اتمام ساعت اداری پادگان حق نداره اون سمت بره. به محض ورود پاهای بزرگی دیدیم که غیر قابل توضیح بود. تعداد جاهای پا زیاد بود. ما که ترسیده بودیم احتمال هر چیزو میدادیم. تفنگ خودمونو مسلح کردیم و به راهمون ادامه دادیم.
عجیب این که دقیقاً رد پا جلوی همون برجک به اتمام رسید. حتی روی پله های برجک این موضوع ما رو حسابی ترسونده بود. شروع کردم از پله ها بالا رفتن. همش حس می کردم پشت من کسیه، اما هر بار به پشتم برمیگشتم هیچ کس نبود. حتی فکر می کردم شاید کامبیز باشه، ولی اون اینقدر ترسو بود که اصلاً بالا نیومده بود و پایین برجک ایستاده بود. من دیگه نفهمیدم پله های برجک رو چجوری اومدم پایین که حتی سرباز با دیدن من ترسیده بود. چند قدمی از من فرار کرد. وقتی بهش گفتم، گفت جناب سروان خیالاتی شدیم، چون من از پایین شما رو میدیدم، کسی بالا نبود. با هم رفتیم به سمت ماشین. تو اون شرایط دقیقاً سنگینی محیط رو حس می‌کردم. سوار ماشین شدیم که بریم به برجک هایی که داخلش سرباز بود سر بزنیم و تعویض پست کنیم. توی راه یک لحظه از آینه داخل ماشین دیدم یه چیز بزرگ و سیاه که فقط سیاهیش مشخص بود روی صندلی عقب نشسته. یک دفعه بی اختیار داد زدم و همزمان زدم روی ترمز. چون زمین برفی بود ماشین مقداری کشیده شد که یهو کامبیز که صندلی عقب نشسته برگشت و گفت کسی نیست، اگه حالتون خوب نیست میخوان من بشینم. اون بنده خدا حق داشت که بترسه، چون هر لحظه با شرایط من به احتمال میرفت که اتفاقی واسش پیش بیاد. رفتیم به برجک دیگه سر زدیم. من رفتم به سمت اتاق خودم. ساعت حدوداً 11 شب بود. گفتم شام بخورم، استراحت کنم. نشستم که شام بخورم. اون زمان اوایل جنگ بود. داشتم از تلویزیون که کلاً 2 شبکه داشت آمار کشته های جنگ رو پیگیری می کردم که یه لحظه احساس کردم یه سر از پشت شیشه پنجره چوبی اتاقم داره منو نگاه میکنه. با ترس زیاد از اتاق زدم بیرون. رفتم سمت خوابگاه، ولی بازم خبری نبود و دوباره برگشتم. بگذاریم. من از ترس قفل در رو بستم. زیپ پنجره رو کشیدم. راه افتادم سمت برجک ها. وقتی به برجک 2 رسیدم یکی از سربازها از پله لیز خورده بود. دست و سرش شکسته بود. سریع به کمک سربازی که باید باهاش عوض میشد گذاشتیمش توی ماشین. راه افتادم به سمت آسایشگاه. چون زمان جنگ بود دکترای پادگان ظهر به بعد میرفتن به مناطق محروم کمک رسانی کنن. من مجبور بودم برم از روستا یه نفر بیارم. یکی از بچه‌های روستا که توی پادگان بود گفت برو روستا، یه حاج خانومی هست به نام ایران خانوم، شکسته بنده، بگو منو نوه کت خدا حشمت فرستاده. وقتی به روستا رسیدم نزدیک قبرستون روستا مادری دیدم که داخل قبرستون شدم. داخل قبرستون با خودم گفتم شاید بنده خدا سرایدار قبرستونه. دیگه سوال نکردم. پیاده شدم و رفتم دنبال شکسته بند. یه در چوبی قدیمی بود. یه پسری اومد جلو و اولش که منو دید ترسید. گفت جناب سروان تو رو خدا منو نبرید. مادرم تنهاست، کسی رو نداره. پسر فکر کرد اومدم ببرمش برای اعزام به جبهه. گفتم نه برادر من، نگران نباش، من با مادرت ایران خانوم کار دارم. یه سرباز دارم و اتفاق بدی براش افتاده، دست و پاش شکسته، میخوام ببرمش پادگان. تو همین حین پیرزن اومد، یه خانم مومن و با خدا که گفتش بشین پسرم، بشین میریم با هم. من حرفات رو شنیدم. یک مقدار وسایل برداشت و شروع به حرکت کردیم. تو راه داشتیم میرفتیم. نزدیک قبرستون شدیم. یه دفعه ایران خانم چند مرتبه با صدای بلند گفت بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحیم. گفتم چی شده؟ گفت رضا هم روستایی ما بود. پدر و مادرش یه شب توی خونه خواب بودن که هر دوتاشونو مار نیش میزنن و فوت میکنن. این پسری که میگی 4 سال پیش توی پادگان خودکشی کرده. با مادر بزرگش زندگی میکرد. خود مادر بزرگشم 1 سال بعد از فوت علی سکته کرد. من با شنیدن این حرفا رنگم پرید. پشت فرمون به زور خودمو کنترل کردم. ایران خانوم حالمو که دید گفت پسرم شما نفر اولی نیستی
که اون پیرزن رو دیدی. اون روح پیرزن بوده. تا الان به خاطر همون پیرزن چند نفر کشته شدن. یکی از اهالی روستا یه شب زمانی که داشت با تراکتور از سر زمین برمیگشته میبینه که یه پیرزن کنار جاده ایستاده. چون هوا هم خیلی سرد بوده و تراکتور هم سقف و درب و پنجره‌ای داشته، میگه ثواب داره و سوارش میکنه. روستایی‌ها تصمیم میگیرن این بنده خدا رو برسونن، اما خون زیادی ازش رفته بود. بعد از کارهای اولیه و بستن زخم و شکستگی پا شد. ازش پرسیدم چی شد؟ چه اتفاقی برات افتاد؟ گفت من داخل برجک بودم و از سرمای زیاد در رو بسته بودم و یه بخاری نفتی کوچیک که داخل برجک بود روشن کرده بودم که گرم بشم. یهو دیدم کسی از پله‌های برجک داره میاد بالا. مطمئنم اون مرد بود با لباس نظامی مثل خودمون، سرشم پایین بود. من صورتشو نمیدیدم. در باز کردم اما هیچ کس پشت در نبود. مطمئنم اون لحظه خیالاتی نشدم. من داخل برجک کسی رو پشت در دیدم، اما به فاصله چشم به هم زدن که اومدم از در بیرون همون شخص رو پایین برجک دیدم. محال ممکن بود کسی تو اون برف و پله های آهنی لیز که روش برف بود 50 تا پله رو بتونه در چشمی به هم زدن پایین بره. پایین برجک که دیدمش ترسیدم و حس بدی گرفتم. بعد دیگه چیزی متوجه نشدم. فقط چشم باز کردم دیدم از بالای برجک افتادم پایین و بدنم از درد حرکتی نداشت. من با شنیدن این حرفها ترس تمام وجودمو گرفته بود. کاری ازم بر نمی اومد و مطمئن بودم اون دوتا روح حالاها دست بردار روستا و پادگان نیستن. با مشورت با کدخدای ده، یکی از افسران رد بالای پادگان، قرار شد به سراغ کسی بریم که بتونه مشکل پادگان و روستا رو حل کنه. ولی بزرگترین مشکل ما رفتن به روستا که برف زیادی داشت بود. زمستون بود و از طرف دیگه درنده ها زیاد بودن. به هر حال قرار شد با 2 تا وسیله بریم. یکی از اهالی روستا که جوون سالم و با خدایی بود گفت شما با ماشین نمیتونید الان تو این برف به روستا برید. مطمئنم تو برف گیر میکنید و حتی اگه سوختم لازمه بردارید نمیتونم بهتون پیشنهاد بدم. با تراکتور خودش و جیپ رفتیم. ساعت 12 شب بود و هیچ کس تو اون ساعت بیرون نبود. به سختی یکی از اهالی روستا که داشت از جای برمیگشت آدرس خونه پیرمرد رو پرسیدیم. رفتیم خونش رو در زدم. بعد از چند دقیقه پیرمرد در رو باز کرد. با سلام و احوال پرسی به من گفت سرکار این موقع شب تو این هوا اینجا چی کار میکنی؟ تا حدودی واسش ماجرا رو تعریف کردم و پیرمرد قبول کرد با ما بیاد آبادی و پادگان رو نجات بده. نگاه کردن به خونه کاهگلی زیبای پیرمرد یه آرامش خاصی تو اون تاریکی شب و سرد به من میداد. بعد از چند دقیقه پیرمرد اومد و راهی شدیم به سمت روستای خودمون. یکی از سربازان فرستادم با تراکتور بیاد که بتونیم اون بنده خدا رو با خودمون ببریم. تو اون کوه و برف و سرما شب راه افتادیم. تقریبا ساعت 6 صبح شده بود که دوباره برف شروع به باریدن کرد. ما هم رسیدیم به روستا جلوی خونه پیرزن. پیرمرد گفت همین خونه است؟ گفتم بله همین جاست. گفت باید بریم داخل، یه نفرم باید با من بیاد. تقریبا تمام اهالی روستا جلوی درب خونه جمع شده بودن. پیرمرد نیاز به یه نفر داشت، منتها کسی از ترس نمیخواست اونو همراهی کنه. این وسط کدخدا به پسرش گفت با حاج آقا برو داخل، هر کاری که داشت واسش انجام بده. به هر حال رفتن تو. بعد از 20 دقیقه پسر کدخدا اومد بیرون. گفت حاج آقا 2 تا گوسفند نر و ماده میخواد. گفت دل و روده گوسفندا رو ببرید سمت شرق قبرستون بریزید. کدخدا گفت چی شده؟ مگه چی شده؟ چرا؟ گفت برای این پسر و مادر بزرگش طلسم مرگ زدن و اون شخصی که به چهره پیرزن میدیدیم در اصل جنیه که فقط از طریق طلسم دعا و جادو میاد. اسمشم جن سعودیه. ساحل و جادوگرن.
و به انسانهای خبیث که با اونا رابطه دارن سحر میآموزن. یه از خدای بیخبری اون جن رو از طریق دعا و طلسم مأمور کرده بود که جون پیرزن و نوش رو بگیره و شما هم همش فکر میکردین روح اون پیرزن رو میبینید، در حالی که اون جن بود در قالب چهره اون بنده خدا. الانم باید خون و نجاسات گوسفند رو ببرید سمت شرق قبرستون بریزید، چون 2 نفر به خاک سپرده شدن. ما این کار رو کردیم. پیرمرد دوباره رفت داخل خونه. اون پیرمرد موکل داشت و از طریق موکل خودش تونسته بود ارتباط بگیره و موفق شد اون جن روستا و پادگان رو از بین ببره. از اون موقع نزدیک 30 سال میگذره و هنوز داخل همون پادگان هستم و دیگه هیچ وقت هیچ چیزی ندیدم. امیدوارم که از این داستان لذت برده باشی. تا داستان دیگر، شب خوش.